سفر کردم به آن شهری که سنگ و خاک و آبش، کودک و پیرش، جوان و مرد و نامردش، و حتی بامژهای مست و بدبویش و هم الکلی بدگوی و بدرویش نمیخواهند دیدن رنگ ما را در زمین خیش. ولی من زین همه صرفی نظر کردم، بله خود را به نادانی زدم مجبور، گه کر بودم و گه کور. چرا که این زمان آینه محتاج بر خاکستری این هاست، زیبس مزد معاشی تفلکان در کشوری این هاست، زیبس که نان و آشی تفلکان در کشوری این هاست. ببخشا ای وطن مادر، اگرچه دوست می‌دارم تو را با جان، ولی فرزند خود را دوست تر دارم. اگرچه تو مرا زادی، پر و بال رسا دادی، رهی فردام بکشادی، ولی امروز راهم را دیگر کردم، نگاهم را دیگر کردم، ببخشا سرپناهم را دیگر کردم. شبان روزی نماز عشق میخوانم، نماز عشق تو، یادی تو، نامی تو. نمازم را نباشد هیچ تأخیری، نمازم را نباشد هیچ تغییری، ولیکن جانمازم را دیگر کردم، ولیکن سجدگاهم را دیگر کردم. وطن تو قبله‌ام هستی، وطن تو قبله میمانی، که هرگز قبله را دیگر نخواهم کرد.